فرمایش پیغمبر خدا صلی الله علیه و آله که یه عده علم شعائر مقدسه را برپا میکنن، یه عده هم جد و جهد میکنن که از بینش ببرن. این از خصائص امام حسین. راجع خود پیغمبر نیست صلی الله علیه و آله، راجع به حضرت زهرا نیست همچی چیزی. همچی تعبیری ندیدم. راجع به امیرالمومنین نیست، راجع به امام حسن نیست. با اینکه این 4 نور بزرگوار از امام حسین افضل هستن، شکی هم نیست. خود امام حسین علیه السلام روز عاشورا فرموده جدی خیر منی، ابی خیر منی، امی خیر منی، اخی الحسن خیر منی.